دوستان سلام، تربچه یکی از سیفیجات فوق‌العاده است که اغلب برای تزیین سبد سبزی مورد توجه قرار می‌گیرد. البته خواص تربچه و برگ‌های آن اهمیت بیشتری از جنبه تزیینی آن دارد. تربچه ظاهر زیبایی در بین سبزی‌ها دارد. این سیفی نه تنها از نظر شکل ظاهری بلکه از نظر سایر ویژگی‌ها با سبزی‌های دیگر متفاوت است. خواص تربچه و جلوه ظاهری‌اش باعث شده که زودتر از سایر سبزی‌ها خورده شود. خواص تربچه در برگ آن نیز وجود دارد، بنابراین برای ترکیب این پروسه بهتر است از میوه و برگ تربچه با هم استفاده کنید. ویتامین های زیادی مانند کا، نیاسین، ویتامین سی، فولاد و بشش در تربچه موجود است. به همین خاطر برای سلامتی توصیه می شود. مواد معدنی زیادی را می توان در بافت نازک این سیفی یافت. این مواد معدنی قادر به کنترل بیماری ها می باشد و به منزله جبران کمبود ویتامین مورد توجه قرار می گیرد. به عنوان مثال این سیفی از ویتامین C بالایی برخوردار بوده و تامین کننده خوبی برای اسید فولیک است. به همین خاطر بهره‌مندی از خواص تربچه در بارداری توصیه می شود. از این گیاه و برگ‌هایش برای درمان زردی استفاده می شود. ضمن اینکه عناصر مفیدی چون پتاسیم، اسید فولیک، مس، آنتوسیانین و کلسیم در آن نهفته است. برای تسهیل حرکات روده از فواید تربچه بهره‌مند شوید. آنتی اکسیدان های قوی و مفید برای سلامتی بدن را از خوردن تربچه دریافت خواهید کرد. حرکات منظم روده تأثیر زیادی در رفع یبوست و افزایش اشتها دارد، چون ریشه بسیاری از بی اشتهایی ها منوط به عملکرد نامناسب روده و دفع مواد است. با خوردن تربچه فیبر زیادی نصیب بدن خواهید کرد. این خاصیت باعث شده تا برای درمان بواسیر و رفع یبوست از تربچه کمک گرفته شود. برای بهره‌مندی از این ویژگی آب تربچه مصرف کنید. این آب باید به اندازه 2 تا 3 قاشق مرباخوری در طی روز استفاده شود. البته به همراه این مصرف می توان از 1 قاشق مرباخوری عسل نیز کمک گرفت. در این صورت به درمان سرفه، گلودرد و سیاه سرفه کمک می نمایید. تربچه برای پوست نیز کاربرد دارد. برای این کار از بذرهای تربچه استفاده کنید. جوش‌های سرسیاه با مواد درونی این سیفی برطرف می‌شود. برای تهیه ماسک تربچه مقداری از بذر تربچه را در 4 لیوان آب ریخته و اجازه دهید تا بجوشد. بعد از گذشت 10 تا 15 دقیقه باید محلول به دست آمده را از روی اجاق گاز برداشته و منتظر بمانید تا خنک شود. بعد از سرد شدن مقداری پنبه را به محلول آماده شده آغشته و به محل جوش‌های سرسیاه بزنید. البته برای از بین بردن لکه نیز از این محلول سودمند استفاده می شود. برای بهبود التهاب نیز از این محلول کمک گرفته می شود و به عنوان مثال برای رفع التهاب ناشی از گزش حشرات بسیار کارساز است. از دیگر خواص تربچه می توان به مدر بودن آن اشاره کرد. از این رو درمان خوبی برای عفونت های ادراری و اختلالات مربوط به آن می باشد. خواص آنتی اکسیدانی تربچه مانند خواص لبو برای درمان سرطان کلیه، معده و روده بسیار مفید بوده و ویتامین های زیادی همچون ویتامین B12، ویتامین C و روی در این سیفی موجود است. بسیار از این ویتامین ها برای سلامت پوست سودمند است. یک محلول مناسب برای شستشوی زخم های سطحی بوده و برای درمان جوش قرمز به کار می رود. با آب تربچه می توان خشکی پوست را درمان کرد. تربچه فیبر کافی دارد و کربوهیدرات پایینی دارد. ضمن اینکه این کربوهیدرات به شکل قابل هضم بوده و برای کاهش وزن پیشنهاد می شود. برای بهبود وضعیت گردش خون مورد توجه است و به متابولیسم بهتر بدن کمک می کند. برای بهره‌مندی از فواید تربچه از آب این سیفی استفاده کنید. این آب برای شستشوی روده و از بین بردن میکروب ها گزینه ایدئال است، ضمن اینکه بهبود مخاط بینی را به دنبال دارد. معمولا از آب تربچه در کنار آب دیگر سبزیجات بهره‌مند می شود. این موضوع احتمالاً به خاطر طعم تند تربچه بوده و همراهی آن با دیگر سبزیجات بهتر خواهد بود. بسیاری از کسانی که تمایل به استفاده از تربچه ندارند، آب تهیه شده از آن را ترجیح می‌دهند. ضمن اینکه در این صورت فواید تربچه راحت‌تر و سریع‌تر وارد سیکل بدن می‌شود. برای آبگیری تربچه، تربچه‌های شاداب و سالم را انتخاب کنید. مصرف مداوم از این خواص باعث تغییر رنگ چهره می شود. این موضوع از ویتامین C موجود در تربچه نشأت می گیرد. ضمن اینکه برای پاکسازی کبد مورد توجه قرار می گیرد، برای درمان سنگ صفرا از خواص تربچه نیز می توانید بهره مند شوید. داروی خوبی برای کنترل عارضه های ناشی از حساسیت می باشد. به عنوان مثال بهبود کهیر، ورم و التهاب و خارش را
موجب می‌گردد. برای درمان سنگ کلیه به اندازه خواص هندوانه ارزشمند است. درمان مؤثری برای سرفه‌های خشک بوده و مشکلات کبدی را تا حد زیادی بهبود می‌بخشد. درمان سرفه با نرمسازی ریه، سلول و مخاط بینی انجام می‌شود. برای درمان بیماری روماتیسم نیز بهره‌مندی از خواص تربچه توصیه می‌شود. برای رفع مسمومیت مقداری از بذر تربچه را با سکنجبین مخلوط می‌کنند و به فرد مسموم می‌دهند. این عمل برای درمان مسمومیت و پاکسازی روده مورد توجه قرار می‌گیرد. بذر تربچه برای افزایش شیر مادر توصیه می‌شود. برای درمان یبوست و جلوگیری از آن و همچنین افزایش اشتها کاربرد دارد. از خواص دارویی تربچه برای درمان بیماری‌های کبدی و کلیوی استفاده می‌شود. این موضوع به سبب مواد معدنی و ویتامین‌های موجود در این گیاه است. یکی از اختلالات کبدی زردی است که با نام یرقان نیز شناخته می‌شود. تربچه برای پاکسازی کبد سفارش شده و یک تصفیه کننده خون است. با استفاده از تربچه، بیلیروبین به شکل منظم در بدن تولید و دفع می‌شود. در واقع با مصرف تربچه اکسیژن در خون افزایش یافته و این موضوع از تجزیه سلول‌های قرمز ممانعت می‌کند. برای درمان یرقان، تربچه سیاه بیش از تربچه قرمز پیشنهاد می‌شود. به طور کلی تربچه در نقش یک تنظیم کننده عالی است. به همین خاطر برای تنظیم آنزیم‌ها، بیلیروبین، اسید و صفرا مورد توجه قرار می‌گیرد. در واقع با تنظیم این عناصر کبد نیز به خوبی پاکسازی می‌شود. تربچه با خود آنزیم‌هایی را دارا می‌باشد که این آنزیم‌ها برای پیشگیری از عفونت کیسه صفرا و کبد اهمیت زیادی دارد. یکی از مشکلات دفع بواسیر است که در نتیجه یبوست رخ می‌دهد. برای درمان یبوست و بواسیر از فیبر موجود در تربچه استفاده می شود. فیبر به تسهیل هضم غذا کمک و عمل دفع را آسان خواهد کرد. البته ژل آلوه ورا نیز خاصیت زیادی برای این بیماری دارد. با خواص مدر بودن سبب درمان سوزش ادرار یا التهاب می گردد. برای پاکسازی کلیه توصیه می شود. بسیاری از مشکلات مربوط به ادرار با خوردن تربچه بهبود می یابد. تربچه همانطور که گفتیم فیبر زیادی دارد. بنابراین برای کاهش وزن توصیه می شود. با این فیبر زیاد احساس گرسنگی در شما از بین خواهد رفت. در نتیجه می توان خوردن بدون دریافت کالری را تجربه کنید. تسکین خوبی برای نیش حشرات بوده و از خارش بعد از آن ممانعت می کند. تب بدن را می توان با خوردن آب تربچه پایین آورد و درمان کرد. برای درمان مشکلات تنفسی همچنین آسم و برونشیت توصیه می گردد، چون خلط موجود در نای، شش، گلو و بینی را کاهش می دهد. این خلط مازاد ممکن است به دلیل عفونت یا سرماخوردگی باشد. در تربچه قرمز ماده‌ای به نام سولفورفان وجود دارد که از تخریب گزروف‌ها جلوگیری کرده و از این نظر برای درمان آرتروز و پیشگیری از آن مفید می باشد. تربچه در ناحیه برگ نیز دارای فواید بیشماری است، به طوری که ویتامین سی برگ‌های آن از خود تربچه بیشتر بوده و معادل 5 برابر آن است. ریشه قرمز این گیاه با مواد معدنی چون مس، پتاسیم و اسید فولیک شناخته می شود. از جمله عوارض مصرف بیش از حد تربچه می توان به ایجاد اختلال در تولید هورمون تیروئید اشاره کرد. برخی تحقیقات انجام گرفته در این زمینه نشان می دهد که مصرف زیاد این سبزی خوراکی موجب افزایش وزن غده تیروئید شده و سطح هورمون تیروئید را کاهش می دهد. مصرف تربچه همچنین می تواند موجب افزایش تولید سنگ صفرا شود. از این رو افرادی که مبتلا به این بیماری هستند لازم است قبل از مصرف حتما با پزشک مشورت کنند. معمولا مصرف برگ تربچه بی ضرر است، اما به هر حال زیاده روی در خوردن آن مانند بسیاری دیگر از سبزیجات و مواد غذایی می تواند عوارضی همراه داشته باشد. مصرف زیاد برگ تربچه می تواند موجب تحریک معده شود، ضمن اینکه مصرف آن می تواند در برخی از افراد ایجاد حساسیت کند. البته این موضوع خیلی رایج نیست. بنابراین بهتر است خانم های باردار و شیرده به هنگام مصرف تربچه احتیاط کنند، زیرا اطلاعات کافی در رابطه با مصرف تربچه در این دوران و تأثیرات آن وجود ندارد. اگر شما هم تجربه‌ای در این مورد دارید، لطفاً در قسمت کامنت ها با ما و دیگر دوستانتان به اشتراک بگذارید و برای حمایت از ما تنها کافی است این ویدیو را لایک کنید.